اگه دندون قورچه داشته باشید نیاز به نایت گارد داشته باشید و برید نایت گارد تهیه بکنید، مثل اینه که دندوناتون رو بیمه کردید، با یه هزینه کمتر از مشکلات بعدی پیشگیری میکنید. توی این ویدیو میخوام ببینیم که اصلا نایت گارد چیه، چه انواعی داره و انواع مختلفش با هم چه تفاوتایی دارن. با من همراه باشید. سلام و درود، من دکتر زهیرم و اینجا دنتراپیه. خوش اومدید. من توی این چنل ویدیوهایی در مورد دندونپزشکی درست میکنم که امیدوارم براتون مفید باشه. در وهله اول میخوام ببینیم اصلا نایت گارد چیه. شما وقتی یه دندون قورچه داشته باشید، نایت گارد یه چیزیه مثل یه دست دندون که به عنوان حائل و یه فاصله بین دندونای دو فکتون عمل میکنه. این باعث میشه که از سایش دندون جلوگیری بشه، در واقع از تماس مستقیم بین دندون جلوگیری بشه که خب در وهله اول باعث عدم سایش دندوناتون میشه. اما در مرحله بعدی وقتی که دندون رو با هم تماس مستقیم ندارن، میتونه تاثیر مستقیم بذاره روی مفصل TMJ تون یا مفصل گیجگاه فکی، مفصلی که اینجا قرار داره و در واقع به صورت یک سیستم هماهنگ با دندون عمل میکنه. یعنی این مفصل TMJ دیکته میکنه که دندونا چه رابطه‌ای با هم داشته باشن، دندونای دو فک، و بالعکسش هم موجوده. در نتیجه شما وقتی که نایت گارد استفاده میکنید و مانع تماس مستقیم بین دندونا میشید، در واقع این مفصل هم تو حالت نرمال خودش قرار میگیره. حتی اگه شما دندون قورچه داشته باشید، میتونه باعث درگیری عضلات دور این مفصل هم بشه که با ساخت یه نایت گارد مناسب میتونید اون عضله رو ریلکس نگه دارید و مانع سایش بیشتر دندوناتون بشید. به طور کلی هم دندون قورچه دو مدل داره، براکسیسم و کلنچینگ. یه حالتی که توی عصبانیت و توی روز اتفاق میفته اینه که شخص دندوناش رو فقط روی هم محکم فشار میده که بهش میگیم کلنچینگ، و یه حالت دیگه‌اش اینه که شب فرد علاوه بر این که دندوناش رو هم فشار میده، روی هم میسابونه که این حالت بهش میگیم براکسیسم و معمولا توی خواب ایجاد میشه. راجع به کلنچینگ و براکسیسم و چیزهای دیگه‌اش توی این ویدیو بیشتر توضیح دادم که میتونید ببینید. حالا میرسیم به انواع نایت گارد. به طور کلی ما دو مدل نایت گارد داریم. نایت گاردایی که آمادن و شما میتونید از حتی لوازم ورزشی فروشی‌ها بخریدشون، و نایت گاردایی که به صورت کاستوم برای شما به صورت اختصاصی ساخته میشن. راجع به دسته اول اگه بخوام صحبت بکنم، خیلی صحبت علمی راجبش راستش نمیشه کرد. یه سری لاستیکایی هستن که به شکل قوس دندونا هستن، شما میتونید برید از لوازم ورزشی فروشی ها یا حتی داروخونه ها تهیه‌شون بکنید و معمولا برای این بچه‌هایی که بوکس میرن یا مثلا ورزش رزمی کار میکنن، مربیاشون توصیه میکنن که یه دونه اینا بخرن. البته شما احتمالاً نمونه‌هاشو توی بوکسورهای حرفه‌ای هم دیدید، یا مثلا استفن کری که توی گلدن استیت بازی میکنه همیشه اون نایت گاردش رو در میاره و نمایشش میده. اما باید بدونید که احتمالاً آقای استفن کری نمیره از لوازم ورزشی فروشی های آمریکا اون نایت گارد رو بخره. احتمالاً براش ساخته شده، احتمالاً که قطعاً. حالا علاوه بر این عیبی که دارن و اختصاصی سازی شده نیستن برای شما، یه عیب دیگه ای که دارن اینه که شما ممکنه که اگه این نایت گارد یا ماوث گارد رو بخواید استفاده بکنید، مدل بستن فکتون رو تغییر بدید تا آداپته بشه و همین میتونه توی طولانی مدت کلا از اون حالت نرمال بستن فکتون رو خارج بکنه و به یه حالت غیر معمول برسونه که اصلا مطلوب نیستش. اما دسته دوم این نایت گارد ها، نایت گاردهایی هستن که به صورت کاستوم ساخته میشن. یعنی شما تشریف میبرید پیش دندونپزشکتون، اگه ایشون تشخیص بدن که شما نیاز به نایت گارد دارید، ازتون یه قالبی میگیرن و طبق اون قالبی که گرفتن برای شما به صورت اختصاصی یه نایت گارد میسازن که از جنس آکریل هم هستش. خب خوبیش اینه که دیگه اختصاصی سازی شده برای شما هستش و دیگه نیازی به بستن عجیب غریب فکتون نیست و کاملا مشکلتون رو حل میکنه و نرمال و به دهان شما میاد. اگه تا اینجای ویدیو برات مفید بود، لطفا لایک و سابسکرایب کن تا بریم راجع به 2 تا سوال صحبت بکنیم و ویدیو رو به پایان برسونیم. سوال اولی که سری ممکنه بپرسن اینه که چجوری اینو تنظیم کنیم توی دهانمون، سختمونه، حالت تهوع میگیریم، فکر میکنیم چیز اضافی تو دهانمونه، از این حرفا.
خب طبیعیه شما ایشالله که هیچ وقت سالمند نمیشید، ولی وقتی که سالمندم بشید و بخواید دست دندون بذارید، اون دست دندون اوایلش خیلی سخته. میگه این چیه، این همه زندگی کردم، یه عمر با عزت داشتم، آخرشم با این بزنم تو دهنم. ولی شما توی جوونی هم وقتی میخواین این نایتگارد رو استفاده بکنید، اوایلش خب سخته، چون یه جسم خارجی بالاخره وارد دهانتون شده، کل دندوناتون رو میپوشونه. ولی اگه یه مقدار بهش زمان بدید، تمرین بکنید، صبر و حوصله به خرج بدید، بالاخره آداپته میشه و شما هم باهاش راحت میشید. حالا بعضی میگن ته نایتگارده که به سمت حلقه باعث ایجاد رفلکس تهوع توی ما میشه. خب شما میتونید این موضوع رو به دندانپزشکتون اطلاع بدید، مثلا بگید که من حساسم کلا نسبت به جسم خارجی، وقتی میره تو دهانم رفلکس تهوعم خیلی حساسه، زود واکنش نشون میده. ایشون برای شما اون تهش رو میبره که حساسم نباشید. و سوال آخر اینه که چجوری باید اینا رو تمیز بکنیم، یا اصلا نیاز تمیز بکنیم یا نیاز نیست، یا درش بیاریم یا نیاریم. درش که باید بیارید در کل وقتی که کارتون تمام شد، ولی اینکه چجوری باید تمیزش بکنید یه سری نکات ساده داره دیگه. با آب ولرم بشوریدش، مسواک بزنید بهش، از وایتکس و آب داغ و نمیدونم جوهر نمک و اینا استفاده نکنید. وقتی که تمیزش کردید توی جای خشک نگهش دارید، تمیز باشه. و همین وقتی که از دهانتون هم درش میارید، سعی بکنید همون موقع بشوریدش و بذاریدش جای خشک بشه تا سری بعدی که میخواین استفاده بکنید. امیدوارم که استرس نشه باشید تو زندگیتون. اگه داشتید منجر به دندون قروچه نشه، ولی اگه شد حداقل این ویدیو به کارتون بیاد. مراقب خودتون باشید. این دوتا ویدیو رو هم پیشنهاد میکنم ببینید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.